الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. من که فکر نمی کنم آنها اینجا باشند. قربان، من با چشمان خودم آنها را دیدم. من خیلی امیدوارم. یعنی باید امیدوار باشیم. اگر نه آنکه آن پایین نشسته کارمان را خواهد ساخت. برویم. یعنی آنها را دستگیر خواهند کرد. خدا می‌داند. از کجا معلوم هنوز اینجا هستند؟ اگر به این کوه آمده باشند حتما هنوز هستند. شاید در این کوه یک مخفیگاه وجود داشته باشد. بله وجود دارد. در این کوه یک غار بزرگ است. تا غار خیلی مانده؟ نه، نزدیک است. پس برویم. از کجا که آن روستایی درست دیده باشد که هنوز آنجا باشند؟ عجله نکن. باید کمی صبر کرد. جولیوس، تو میگویی فراریان آنجا هستند؟ من یقین دارم مالی جناب. طبق گفته روستایی آنان 5-6 نفر بودند. با لباسهای فاخر شهری. غیر از آنان چه کسانی میتوانند باشند؟ راه گریز ندارند. دیدم. آنجاست. غار آنجاست. همه بیایید. همه از این طرف. فراریان آنجا هستند؟ نمیدانم. تمام شد آقایان. شما در محاصره هستید. بیایید بیرون. شما مجبورید بیرون بیایید. راه فراری وجود ندارد. شما چاره ای ندارید. بیایید بیرون. تو برید داخل. مواظب باشید.
کلودیوس چرا چه شده؟ همشان آنجا بودن. آنها مرده بودن. همشان آنجا بودن. دراز کشیده بودن. چشمانشان باز بود. آنها مرده بودن. حرف بزن بگو چه دیدی؟ آنها مرده بودن. نه زنده بودن. افسر شجاع سپاه پنجم روم را ببین. فراریان اینجا هستند. عالی جناب، فراریان پیدا شدند. آنها را درون یک غار محاصره کردند. دنبال من بیایید. رهایم کنید. آرام باشید. وحشتناک بود. آرام باشید قربان. ابله‌ها، این چه خزعبلاتی است که به هم میبافید؟ شما دلقکید یا سرباز؟ یعنی چه نمیتوانیم به آنها نزدیک شویم؟ یعنی چه؟ چه میگویند آنها جولیوس؟ شما مرا به تمسخر گرفته اید؟ باور کنید عالی جناب، خودتان هم میتوانید. خیلی وحشتناک. شجاعترین افراد ما نتوانستند به آنان نزدیک شوند. معلوم نیست مردند یا زنده، انسانند یا از خدایانند. نور چشمانشان سوزنده بود، رعب عجیبی داشتند. وحشتناک بودن عالی جناب، وحشتناک بودن. خفه بزدل. کافیست ماتیوس. اگر عالی جناب مایل باشند خود به درون غار بروند تا خود صحنه را مشاهده کنند. آنها موجوداتی غیرعادی هستند عالی جناب. آنها به بس کنید. گمان میکنم اگر چند نفر دیگر به آن غار بروند آنها مقام خدایی پیدا خواهند کرد. چه مهملاتی. جولیوس، بله قربان. با من بیا تا زمانی که حتی یک تن از آنان زنده باشد من اینجا را ترک نخواهم کرد. جولیوس، بروید. آرام باشید بانوی من، نگران نباشید. بیتابی نکنید بانوی من. از پشتیبانشان باش. امیدتان به خدا باشد. دیوکلتیانوس مانند آن دو نیست. حتما دستگیرشان خواهد کرد. همه چیز به خواست خداوند بستگی دارد. اگر دیوکلتیانوس و جولیوس آنان را بیابند به آنها رحم نخواهند کرد. نگران نباشید بانوی من. اگر ماتیوس و کلودیوس نتوانستند، دقیانوس هم نمیتواند آنان را پیدا کند. صبر داشته باشید. صبر کنید تا ببینیم چه خواهد شد. برویم جولیوس.
سگ است. هر کس آنان را مشاهده می کرد از آنان گریزان شده و از هیبت و عظمت آنان بسیار هراسان می گردید. عالی جناب جلوتر نروید، جلوتر نروید. عالی جناب، عالی جناب، عالی جناب. جناب چه شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ چیزی بگویید عالی جناب. چرا افسون شدید؟ با شما هستم. شما درون غار چه دیدید؟ حرف بزنید عالی جناب. شما را چه کردند؟ زهد کردند؟ غار مسلط باشید عالی جناب. مسلط آنجا دهانه آن غار را مسدود کنید. دهانه آن غار را مسدود کنید تا همانجا زنده به گور شود. همانجا زنده به گور شود. آنها باید زنده به گور شوند. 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 زنده به گور شوند. آنها را زنده به گور شوند. دهانه غار را مسدود کنید. بذار این کارو نکنید. خواهش میکنم. خواهش میکنم بدن. از اینجا برو هلن. فقط برو. خواهش میکنم بدن. خواهش میکنم به من رحم کنید. آنها را ببخشید. گفتم از اینجا برو هلن. آنها را ببخشید. خواهش میکنم علی جناب. ما به جز آنها کسی را نداریم. برویم بانو. اگر بیش از این اصرار کنید شما رو هم به همراه آن خائنین زنده به گور خواهم کرد. ببریدشان. از اینجا برید. پس ما را هم همشید. پس ما را هم همراه آنها تحمل کنید. نمیخواهم زنده بمانم. نمیخواهم زنده بمانم. نمیخواهم زنده بمانم. بروید آنو درخواست خودتان. نمیخواهم زنده بمانم. جناب آیلوس. بله عالی جناب. دستور بدهید به مدت 3 ماه سراسر این کوه را نگهبان بگذارند تا کسی برای نجات آنان اقدام نکند. بروتوس. بله عالی جناب. دستور بدهید لوحی تهیه شود و داستان این خائنین را بر آن حک کنند و بر بالای غار نصب نمایند تا عبرت سایرین گردد. اطاعت عالی جناب. جولیوس. عالی جناب. قاصدی را نزد امپراتور روانه کنید تا ماجرای مجازات آنها را به عرض ایشان برساند. اطاعت عالی جناب. حرکت میکنیم. چه صحنه وحشتناکی بود. نمیتوانم این
نفرین بر دقیانوس، نفرین بر امپراتور، نفرین. پروردگارا، سلطه این بت پرستان تا کی پایدار است؟ سنگ جمع کنید، جلد درست کنید. میخواهیم در غار را مسدود کنیم. 4 نفر برون آب بیاورند. جناب ماکسیمیلیان، جناب تلمیخا، صدای مرا میشنوید؟ جناب دیوکلتیانوس به من امر فرمودند که درب غار را مسدود کنم. آهای، صدای مرا میشنوید؟ یا بیایید بیرون یا همانجا زنده به گور خواهید شد. شروع کنید، درب غار را مسدود کنید. کمکش کن. سیاستان کنتر. سریعتر. کنتر. برو کمکش کن. چرا ایستادی؟ با تو هستم. خیلی خوب. کنتر. کنتر. برو کمکش کن. خوب عملش بیار. بده به او. کافی است. بروید. کلاودیوس، 3 نفر نگهبان اینجا میمانند. برویم. بیایید. همینجا میمانیم. بقیه پایین کوه. محکم بکش. کافیست دیگه. بیا اینجا. این کار نیست. محکم به توپ قرص شود. تا 3 ماه اینجا هستیم. بیکار نیستیم. شماها بیایید اینجا. آری هست. میگویند خیلی وحشتناک بودند. حتی دقیانوس هم به وحشت افتاده و از غار گریخته است.
هیچ کس جرأت ورود به غار را ندارد. ظاهرا خدای آنان از خدایان ما قوی‌تر است که کسی نتوانسته به آنان دست یابد. هیچ کس نتوانسته است به درون غار برود. قطعا خداوند از آنان حمایت کرده است. آنها قدیس هستند. هیچگاه دست دقیانوس به آنان نخواهد رسید. ای کاش می توانستیم آنها را نجات دهیم. این که مشکلی نیست. کافی است کمی همت بخرج. ساده اندیشی نکنید برادران. به این راحتی نیست. فقط دعا کنید خداوند آنها را در پناه خود حفظ کند. نتوانستم بگیرم، خدا را شکر. یا عیسی آن خودت حفظ کن. شما از دیروز تا به حال چیزی نخوردید؟ ارکمید. اگر به این وضع ادامه دهید مریض خواهید شد. بانوی من میبینید به طبع شما چیزی نمیخورد. آخه چرا غذا نمیخورید؟ من اگر چند روز غذا نخورم میمیرم. نمیدانم چرا این سوال رو میپرسید. پدرم اکنون 10 روز است که غذایی نخورده. اگر تو آخر عمر هم گریه کنیم کم است، اما چاره کار گریه نیست. به جز گریه چه کاری از نسان است؟ شما باید فکر کنید همسرانتون چه اهدافی داشتند. آنان دارای قدرت و موقعیت مناسبی بودند و از آن برای اهداف خود بهره می گرفتند. از ما که کاری ساخته نیست. شما هم می توانید اهداف آنان را ادامه دهید تا می توانید در مجالس مخفی همکیشانتان شرکت کنید و پیام همسرانتان را به همه ابلاغ کنید. بانو هلن جولیوس. با ایشان کاری ندارم. درود بر بانو هلن. از کی تا کنون بدون اجازه وارد منزل مکسیمیلیان می شوید؟ هلن، من گمان می کردم بعد از مکسیمیلیان، نه، من گمان می کردم بتوانم دوست خوبی برای شما باشم، اما ظاهراً اشتباه کردم. مثل همیشه خیالات باطل و احمقانه. به نشانه دوستی و با ارادتی که به جناب دیوکلتیانوس دارم، این اهانت شما را فراموش میکنم. بیشترین لطف شما در حق ما مرگ شماست. اگر لطف کرده و بمیرید ما بی نهایت خوشحال می شویم. او گمان می کرده بعد از جناب ماکسیمیلیان جایی در قلب هلن برایش باز می شود. همین نشانه رذالت اوست. میبخشید بانوی من، عرضی داشتم. بگو گالوس.
ممکن است دیر شده باشد، اما من تصمیم گرفتم به هر قیمتی که شده عالی جناب مکسیمیلیان و یارانش را نجات دهم. تو تنها؟ پتروس و چند نفر از موحدین نیز با من هستند. اگر خدا بخواهد موفق می‌شویم. شما ظاهراً تصمیم خود را گرفته اید. من دیگر چه بگویم؟ برایمان دعا کنید بانوی من. برایمان دعا کنید. خدا نگهدار. سه نفر اومده. پتروس است. درود بر شما. خوش آمدید پتروس. چقدر دیر کردید؟ تهیه سلاح بسیار وقت من را گرفت. خیلی خوب. همه نقاب دارند؟ آره. خوب. 10 روز مدت زیادی نیست. آنان حتما هنوز زنده اند. به یاری خدا نجاتشان می‌دهیم. بسیار خوب. آن سنگ را بیاور. همه توجه کنید. کوه اینجاست. غار در قسمت جنوبی کوه واقع شده که 3 نفر نگهبان دارد. یعنی در اینجا، اینجا و اینجا. در پایین کوه چادر سربازان رومی قرار دارد که تعدادی سرباز در آن مستقر هستند. دهکده رقیم هم در قسمت غرب واقع شده. پس با این حساب می‌بینید که قسمت شمالی کوه بی محافظ است. ولی راه آن قسمت بسیار دشوار و سخت است. راهی سخت اما مطمئن. ما اگر موفق شویم نگهبان جلوی غار را بزنیم، فرصت کافی برای خراب کردن دیوار و برداشتن سنگ‌های جلوی آن و نجات جان آنان خواهیم داشت. موفقیت ما در گروه حفظ آرامش و سکوت است. بله، کاملا باید سکوت را حفظ کرد. بسیار خوب. اگر مطلبی نیست حرکت کنیم. پتروس تو جلو برو. بیا. دستتو بده. آرام. مواظب باشید.
آنجا چادر سربازان نگهبان کوه است. چند تایی در حال گشت هستند. تعدادشان هم کم نیست. آن هم دهکده رقیم است. غار در پایین در همین نزدیکی زیر پای ما قرار دارد. جلوی غار چند نگهبان هستند که باید بی صدا از بین بروند. دغدغه به خود راه ندهید. از اینجا به بعد کاملا باید با آرامش و سکوت حرکت کنیم. آماده اید؟ حرکت میکنیم. بلند رو بیابا. بیدار شوید! چه شده؟ به غار حمله کردن. مشعل‌ها را روشن کنید. به طرف غار می‌رویم. بجنبید! چوزر! حرکت کنید! بجنبید! چه میکنی راست کسی؟ عجله کنید! عجله کنید! زودتر! بجنبید! برو بالا! دست نگه دارید. سربازان دارن میآیند. بگریزید. باید بروید. الان میرسند. فرار کنید. پتروس عجله کن. باید آنها را نجات داد. عجله کنید پتروس.
سربازان الان میرسن. تعدادشان زیاد است. بیش از این نمیتوانیم بمانیم. برویم پتروس. برویم. لعنت بر شما. برویم دنبالشان. در این تاریکی بیفایده است. جنازه ها رو ببرید پایین. 4 نفر اینجا بمانند نگهبانی دهند، بقیه بیاید پایین. نگرش دار. این کار جلوی عفونتش را خواهد گرفت. نگران نباش، چیزی نیست. زخم چندان عمیق نیست. به زودی التیام خواهد یافت. با این همه تلاش متاسفانه نتیجه حاصل نشد. کاش میتوانستیم آنان را نجات. بگذار باز هم گداخته شود. طبیعی است که از حال برود. پتروس چه شده؟ شرمندم. نتوانستم جناب ماکسیمیلیان را نجات دهم. ما سعی خود را کردیم اما نشد. پس تقصیری بر ما نیست. ولی او جان خویش را به خطر انداخت و مرا نجات داد. بله خوب به خاطر دارم. من آن روز را هیچگاه فراموش نمی کنم. شمشیرش را از دست داد. کار او تمام است. مبارزه بدی نبود. من عاشق رسم گلادیاتورها هستم.
اگر آمفی تئاتر نباشد نمیدونم باید چگونه تفریح کنم. تیراندازها! نه. میبینی که اطاعت نمی کند، تمرد می کند. تا به حال چنین قهرمانی ندیده بودم. عالی جناب، این شجاعت است نه تمرد. من او را رام خواهم کرد. او را به من بسپارید. ولی این جسارت او دیگران را هم جری خواهد کرد جناب مشاور. نگران نباشید. من از این اسب چموش و ری مطیع خواهم ساخت. آخرش چه؟ او بالاخره باید در همین میدان کشته شود. نه عالی جناب دیوکلتیانوس. او باید صدها گلادیاتور قوی و رزمنده را آموزش بدهد. او را به من بسپارید تا 10 گلادیاتور به شما تحویل دهم. باشد. عالی جناب دیوکلتیانوس شما را عفو کردند. درود بر عالی جناب دیوکلتیانوس! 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 سرباز نگهبان باز کن. بیا بیرون. تو باید بدانی که سرپیچی از فرمان دیوکلتیانوس بدون مجازات نمیماند. ببندیدش. را بیفت. بزنیدش. او
باید یاد بگیرد که از اوامر دیوکلتیانوس اطاعت کند. کافی است. او را به زندان ببرید. برو تو. باز باشد. برو. اسمت چیست؟ پتروس عالی جناب. چرا آن گلادیاتور را نکشتی؟ عالی جناب، او دوست من بود. پس تو معنی دوستی را میدانی؟ فکر میکنم این را در میدان مبارزه ثابت کردم. به دوست دیگری نیاز نداری؟ حقیر لیاقت دوستی با شما را ندارم. منظورم من خودم نیستم. میخواهم تو را با بهترین و دلسوزترین دوست انسان آشنا کنم. آشنایی با او زندگیت را تغییر میدهد. و او مرا با خداوند آشنا کرد. از آن روز دنیا را به گونه دیگر میبینم. چندین بار خواستم اینجا را ترک کنم، ولی جناب ماکسیمیلیان نگذاشتند از اینجا بروم. او گفت ما و دیگر همکیشانت به تو احتیاج داریم، ولی پس از رفتن ایشان دیگر دنیا برایم تنگ و تاریک شده و هیچ علاقه‌ای به ماندن ندارم. بانوی من، خدا را گواه میگیرم که از آنچه در توانمان بود دریغ نکردیم، اما نشد. میدانستم که شما همانند دیگران به آن غار راه نخواهید یافت. اگر ورود به آن غار ممکن بود، دیوکلتیانوس و سربازانش وارد می شدند.
آنها را بیدار پنداشتی و حالان که در خواب بودند و ما آنان را به پهلوی راست و چپ می‌گردانیدیم. من ارکمید را دوست دارم. چرا پیش من نمی آید؟ جای تو و ارکمید در قصر است. اینجا نزد پدرت، نه در آن خانه شومان هم تنها. ارکمید آن خانه را دوست دارد. ارکمید نوه من است. حال که پدر خائنش وجود ندارد باید به نزد من بیاید. من باید راه و رسم بزرگی و جنگاوری را به او بیاموزم. پدرش به او چیزهای بهتری آموخته است که هیچگاه فراموش نخواهد کرد. تو هنوز هم از آن خائن سخن میگویی؟ نکند تو هم مثل او؟ بهتر است این سخنان بی حاصل را بس کنیم پدر. هلن، این نرم خوی من همیشگی نیست. وای به حالت اگر به من ثابت شود که تو نیز به کیش آنها در آمدی. تخت با شکوهی است. بالاخره یک روز بر آن تکیه خواهم زد. بانو هلن، میبینم که سخنان جناب دیوکلتیانوس بانو هلن را برآشفته است. اگر جرأت داری در حضور دیوکلتیانوس بر آن تخت بنشین. جناب دیوکلتیانوس یک پدر است. او نمیداند که یک بانوی زیبا قبل از آن که نیازمند یک قصر باشد به یک همسر همشأن نیاز دارد. من از اول معتقد بودم که مکسیمیلیانوس لیاقت همسری شما را ندارد. از این به بعد مواظب خودت باش هلن، چون تصمیم گرفتم ثابت کنم که تو هم مثل همسرت یک خداپرست رذلی و باید سر از بدنت جدا شود. عجب جسارتی. چیزی نمانده بود که در حضور آن همه افسر سرباز به امپراتور حمله کنم. باری ندیدین امپراتور چقدر خشمگین بود؟ تا کنون امپراتوری را این همه خار و حقیر کسی ندیده بود. تو مثل این که خیلی خوشحالی. چرا نباشم؟ آن شب شکست دشمنان ما بود. هم بتپرستان و بتهایشان به تمسخر گرفته شدند، هم سران مسیحی آواره تو بیابان شدند. موافقم. بگذار هرچه میتوانن یکدیگر را بکشن. در هر حال به نفع ماست. آری، ولی ما باید رومیان را یاری کنیم. با آنان میتوانیم کنار بیاییم، ولی با موحدین ممکن نیست. با تو موافقم. خوشم آمد.
آلوس کجا می روی؟ بانوی من، سربازها کوه را ترک کردند. به غار می روم. اگر اجازه بدهید میخواهم آنان را دفن کنم. صبر کن، من هم با تو می آیم. ولی برای شما مشکل است. شما توان بالا آمدن از کوه را ندارید بانوی من. من پایین کوه خواهم. صبر کن. آن بالا چه خبر است؟ چرا نمی آید؟ دیر نکردن بانو، می آید. یعنی اجسادشان در چه وضعی است؟ من هم به درون غار می روم. من هم به درون غار می روم.